و امید مونم دوستا که ما رو میگرنه تا آخر برنامه را توخ کنین و ما رو بیننده باشین. دوستایی که وایس آف هزار نیوز را برای فیسبوک فالو مونه تمام شون را تشکری میگم بسیار زیاد و گزارش منم که ما را برای یوتیوب هم شما کسی سابسکرایب کنین و برنامه از ما را برای یوتیوب بیننده باشین. دوستا امروز نه تاپیک منشیات است، چون که خود ما بین اسکول به حیثیت یک تیچر خدمت کرده هستم و در بین کتاب ما یک چپتر را خواندیم درباره منشیات تراگریتس که در بین از او چیزایی را که گفته بود خواستم که قدر شما هم در بین بلوم و شما را از او آگاه کنم، چون که معاشره از ما و شما چپتر را که ما خواندیم از او قدر زیاد فرق نموده. منشیات بسیار خطرناکترین کاری یک ملک است، بسیار خطرناکترین کار یک معاشره حساب شده میتونه. ایو تا کاری است که جوانا را سون طرف نشه برده و جوانا را ختم مونه. وقتی که جوانی از او قوم ختم شد دیگه او قوم خود به خود تباه میشه، برباد میشه. دوستا دراگ ریتس یا منشیات چیز است؟ از کجا شروع میشه؟ منشیات یا دراگ ریتس از او جای شروع میشه که شوق به جای از نسوار سیگریت اول استیج شروع میشه. بعض وقتا از رفیقانی بدم شروع شده میتونه. اگر انسان یک رفیق بد داره یک دو دفعه در شوق بده یک دو پوف ماده ایم یک سه پوف ماده ایم باز او کم عدد از او جور میشه. باز اگر سیگریت یک چند دیر کشید باز او یک بلای دیگهش میکشه، اویش که یک چند دیر کشید عام شد بلدیش دیگهش میکشه. مثل یک دوا آوری است. دوا چطور؟ دوا نیه، مثل دوا آوری است. اگر پیش دکتر مو مسلسل یک مریضی داره پیش دکتر مو اول گولی میده، مثال ام جیش کم است، میلی گرامش کم است. باز یک چند دیر مو که گولی استعمال کردی گولی دیگه اثر نمونه، باز مو مریضیه. لیکن دکتر چیز کار مونه؟ دکتر مو این دفعه انجکشن میزنه. انجکشن را دوز زیاد مونه، ام جیش زیاد مونه، میلی گرام از زیاد شده مونه و تا که امو مریضی است باز ما باید دوا بخوریم و امور استعمال کنیم. و منشیات هم مثل امزو است. اگر علاج نشونه خدا نخواسته جانی انسان را میگیره. خب کم وقتی که عادت کرد سن طرف منشیات چند دیر که یک چیز استعمال کردو که بلده جسم شی فایدمند ثابت نشد باز دیگهش میگره از او ده طاقتتر شی. بازوش که چند دیر استعمال کرد باز دیگهش میگره کم طاقتور شی. باز امی تر پیش رفته بله شیشه یا بله پودر میرسه. خدا نخواسته اگر یک انسان بله پودر رسید بله شیشه رسید دیگه او از علاج تقریبا ختم میشه، دیگه او علاج شدنیشی ناممکن است. اگر او را در خانه بیره خانه قید کنه بعد 6 ماه 1 سال 1 نیم سال او جوان، چون که جسمی طاقت از او ختم میشه خود به خود از دنیا موره. اگر او مسلسل کشیده بوره بازم کسته سون مرگ نزدیک شده موره. بسیار خطرناک کار است نشه و ما از تمام جوانا التجا مونم که بر رضای خدا نکن، خود از زندگی تباه نکن، خود برباد نکن، فامیل خورا به اولاد نکن، چون که مادر پدر اولاد کلانترین سرمایهش است. بازم سرمایه مادر پدر خورا خراب نکن. جور و بازوی مادر پدر خود جورشین نکن، خود خورا تباه برباد نکن. و یک چیز دیگه که ما از تمام دکاندارای معاشره خواهش منم چای که در مابین علمدار رود باشه، چای در مابین هزار تاون باشه، اوی است که یک چیز عام شده وقتی که در دکانه یک نفر بچه ریزرم توش منه که تو باش سیگریت بیرو اون مورد سیگریت میره. اگر خود از بچه ریزه سیگریت میشه اون مورد سیگریت خریده کشیده میتونه. این چیزا رو مو عام کرده، خودگون مزدس خو بیرو کرده. پس کوشش کنین یک اولاد تا عمر 22 سالگی اگر عمرش 22 سالگی نشده شما نباید از دکان رو سیگریت نسوار و غیره باید سودا شونه اونا نباید بیدن، چون که اگر دادین و اگر یک پیچه استعمال مونه بس خود به خود اولادای ریزر شوق میگیره. ایست شوق میگیره موقع اگر امی کلان از ما امی چیزا میکشه شاید فایده دیشتش بهش تومان بکشو. پس تو خرین مو خودگون مو یک آینه است بلده نو نسل خو چیزایی که ممکنی اگر خوب باشه نو نسل مو او را کپی مونه اون میا سون طرف همزو. خدا نخواسته اگر مو کار بد مونی مسلسل و کار بد روی داری اولادای خمونی روی داری نو نسل مو اجرا مونی
باز اولادایمون در ذهن چی چیز پیدا میشه که شاید می فایده داره. خب از تاپیک دور نموریم، سون طرف عوامل از این موریم، سون طرف از این موریم گپ میزنیم که وقتی که دراگ ادیکتس عام شده، منشیات را در زیاد تعداد استعمال کرده، وقتی که عادی ازی شد، چیز بدبختی هم مابین معاشره میاد. بدبختی اولترین بدبختی است که او خود از او چون که نشمونه قابل از این نیست که او بور خود چه ایمانداری کار کنه، مزدوری کنه و امو پیسه نوشی خورا ضرورتای خورا پورا کنه. بازو وقتی که کار نتنیست در مابین معاشره الله خیری زیاد میشه، در مابین معاشره دوزی زیاد میشه، در مابین معاشره مختلف کارهای دیگه زیاد میشه، چون که او در ایمانداری ضرورت خورا پورا نمیتونه. او از این راه های غیر قانونی استعمال مونه تا که ضرورت خورا پورا کنه. همین که مثال گفتم بلدشون دوزی شروع میشه، مابین معاشره دوزی زیاد میشه، بغیر از این کسته الله خیری زیاد میشه، بغیر از این کسته مختلف کارهای دیگه هم در معاشره شده میتونه تا که او ضرورتای خورا اون نفر که نشه مونه او پورا کنه. خب رای حلی از این چیز است؟ رای حلی از این است که مو و شما چون که به حیثیت یک کلان هستیم اول باید ما روی در روی اولادای خود او چیزا را نکشیم، او چیزا را او کارا را انجام ندیم که اولادای ما عادتی شونه و در ذهنش ای چیز خدا نخواست پیدا شونه که یکو خوبی ده. دویومی دیگه ما او کارا را کنیم روی در روی اولاد خود نه تنها دوباره نوشه، بلکه او کارا را هم ما باید نکنیم که بلده نو نسل ما بد باشه و خدا نخواسته بد اثر ده بله اولادای ما برسه. از اینکه تیر شونیم دراگ یا کسایی که نشمونه شکل از اونا، صورت از اونا، کلوتینگ از اونا چطور است؟ کلوتینگ کسایی که نشمونه بسیار خراب است، کالایش میله است، چیره است، پاره است، بغیر از این کالایش هزار رقم عیب و نقص داره. اگر سون شکل از توخ کنیم مویایش الخ پلخ و بغیر از اینکه سونی شکل زو باز کم غور تو خنیم چیمایش سرخ، چیمایش دماغ سر شموره، کوما گوشت ختم شده، صرف یک استوا مونده. این حلیه یا امو صورتی از اون نشانه است. پس ما از تمام والدین گزارش منم که معاشره اگر خدا نخواسته جوانا سن طرف نشه رفت دیگه این معاشره را هیچ کس از تبایی بچاو نمیتونه. تو خنین 22 سال 20 سال ما قتل عام شدیم و تا امروز هیچ کدوم قاتل از ما و شما گرفتار نشده. پس باید چی کار کنیم؟ تربیت اولادای خود صحیح کنیم، حداقل جوانایی که در پیش ما مانده بلیش کار کنیم، کوشش کنیم تا که جوانای ما یک چیزی برای از خود بتونه، یک کاری برای معاشره بتونه، یک زندگی آسوده و آسایش پر از خوشی و خوشحالی تمام تیر کده بتونه. و کسایی که خود بی‌طرف میگیره ما بین معاشره میگه بچه از ما خوبه دیگه بچه دیگر رو بلد پس شه. تو خنه این معاشره اگر آتش گرفت تمام را آتش میگیره، اگر بدنام شد تمام بدنام میشه، اگر خدا نخواسته اگو کار شد تمام مو بنشسته. مو نام یکو نفر را گرفته پاینت آوت نه بلکه نامی تمام مو را گرفته پاینت آوت میشه. و از اینکه تیر شونیم تو خنین یک دختری از ما و شما اگر او مورا چمپیون میشه، گلد میدل میره یا مورد اینترنشنال یا نشنال مورا فایت مونه میدل میره، مو تمام مفخر مونیم. پس اگر یک بچه مو نیشه مونه باید تمام مو افسوس کنیم و مورا روک کنیم. امو تر که بلده کارهای خوب اولادای خود مو پس پوش 6 سال هستیم و او تشویق مونیم گل دگردون چی میدیم. باید بعد از اگر اولادای مو غلط کارم مونه، اگر اولاد خود مو نیسته باید مو را سرزنش کنیم، بگیم بچه نوی بد است، از بدیایش او را آگاه کنیم. خب داخلی ویدیو مرسیم. داخلی ویدیو کار است کی است؟ کار است تمام مستدر هستم و زیاد برای از اینکه کار میتونه تیچرز و والدین است که دو نفر بسیار اهم کردار داره در ازی وقت و این دو نفر میتونه که درباره از این چیزا اولادها را نوجوانا را گفته سرش را خلاص کنه. فرض مادر پدر یا فرض استاد فقط اینی است که
دباره بدیای ازی بوگا بلکه دباره ازیا وقتی که اولاد خورم موگا شاگردارم موگا باید چیمو نظر خورم بله اولاد بیلا بله رفیقون چی بیلا بله معاشره بیلا بله کردار و حرکات یک نسل نو باید چی مشته شونه تا که و نسل نو خدا نخواسته در راه بد نره و خود خورد تباه نکنه. خدم زیگب از تمام شما اجازه میطلبم و امید منم که از این برنامه خوش آمده باشه و مور همراهی کنین بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب و فیسبوک مور فالو کنین و السلام خدا حافظ وقت تمام شما خوش تا دیگه برنامه